چی وفاداری کردی با رسول الله؟ جوان مسلمان چی وفاداری کردی؟ امروز خانه ما گناه، قلب ما گناه، کوچه و بازار ما گناه. یکی دیگر از ویژگی‌های اخلاق محمدی صلی الله علیه و سلم وفاداری بود. پیامبر بسیار پیامبر وفادار بود. فدای شویم. السلام علیک یا رسول الله، السلام علیک یا نبی الله، السلام علیک یا خیر الورا، السلام علیک یا شفیع المحشر. فدای این پیغمبر. اول پیغمبر وفادار به کی بود؟ وفادار به امت خود بود. ای امت، اما ما وفاداری با رسول الله نکردیم. تا آخرین لحظات رسول با وفا عشق میریختن. تا آخرین لحظات رسول با وفا میگفت که حقوق زنها را زیر پا نکنید. تا آخرین لحظه میگفت یا الله امت من. در محشر نبی الله زیر عرش سر میگذارد. خدا صدا میکنه ارفع رأسک، ای پیغمبر سر بلند بکن. میگه یا رب امتی. کجاست وفاداری ما؟ پدر مسلمان چی وفاداری کردی با رسول الله؟ جوان مسلمان چی وفاداری کردی؟ امروز خانه ما گناه، قلب ما گناه، کوچه و بازار ما گناه. امروز ترک نماز، امروز بی حجابی، امروز از خدا بی خبری. جوان مسلمان، پیامبر برای تو گریه میکرد چون وفادار بود. دیشب جمعه بود، چند هزار درود بر حبیب فرستادی، چند مرتبه بر رسول الله سلام دادی. چرا این پیغمبر با وفا را فراموش کردیم؟ ما امت بی وفایی هستیم. وفاداری رسول الله با همسرشان خدیجه را بشنوید. حضرت عایشه صدیقه میگه یک روزی پیرزنی آمد در خانه ما. گفتن که این خواهر حضرت خدیجه هست. میگه صدایش شبیه صدای خدیجه همسر رسول الله بود. رسول الله گفتن ای خدا که این حال صدایش همرنگ خدیجه، او را احترام کردن، بلند نشاندن. حضرت عایشه صدیقه سر غیرت آمد، گفت یا رسول الله هنوز خدیجه را فراموش نمی کنید؟ یا رسول الله خدیجه به زیر خاک ها گذاشته شده. یا رسول الله خدیجه حتی یک پیرزن بیدندان بود، هنوز یادش را می کنید؟ میگه حبیب رب العالمین گفت که خدیجه را فراموش نمی کنم. گفت وقتی که مردم مرا کفر می ورزیدن با من، خدیجه با من ایمان آورد. وقتی که مردم مرا تکذیب میکرد، خدیجه مرا تصدیق کرد. وقتی که مردم مرا آزار میداد، خدیجه همسر من مرا دلداری میداد. او را چگونه فراموش کنم؟ میگه حضرت عایشه میگوید اگر گوسفند را در خانه رسول الله ذبح میکرد، وقتی او را قطع میکرد، میگفت که ارسلوا الى اصدقاء خدیجه، به خانه رفقای خدیجه هم روان بکنید. این وفاداری رسول الله با همسرش، با اهل بیتش، با امتش، با همه ما بود. الها از تو میطلب ما را امت با وفای بگردان.